الان میگه سراغ همین حضور، یعنی همین چون که حضور داره تو اسم نباید قضاوت کرد. جونم بعد من مراقب کیانا باشی. بکنم
فقط کپسول و خروجی با مصرف یک گرم ایمنی قیمت 15 اضافه بخش و به وزن ایدار مشاوران ما آماده خدمت رسانی به شما مشتریان عزیز نشانی قابل است مقطع مقدم جهت کسب اطلاعات بیشتر مشاور و خرید با شماره‌های درج شده در تصویر تماس حاصل کنید.
دلیلی حتی به صورت ژنتیکی و جالب بهتون بگم خانم امین‌نسا یکی از عوارض کرونا ایجاد ریزشمونه. کسانی که به خاطر کرونا دچار ریزشمون شدن این پکیج مشکل ریزشمونشون رو حل میکنه و رویش مجدد هم ایجاد میکنه. این محصول مواد مغذی بسیار خوبی رو به ریشه موها میرسونه و باعث تحریک فولیکول‌ها میشه و تمام کسانی که دچار ریزشمون یا کم حجم شدن، حتی کسانی که به صورت ژنتیکی کار هستن ولی یه پوست‌هایی روی سرشون هست باعث رویش مجدد موهاشون که اونها رو ایجاد میکنه. همچنین این محصول هم معنی بسته بخواد خیلی مهم رو انجام میده. اولا قطع ریزش میکنه، بعد باعث رویش مجدد و تغذیه ریشه ها میشه، بعد همه مهمتر باعث رفع سفیدی مو میشه. مو میشه میبینه کسایی که موهاشون خیلی سفید شده، این محصول باعث میشه که موهاشون مجددا به رنگ طبیعی و اصلی خودشون برگرده. دقیقاً به صورت ژنتیکی هم اگر کسی دچار سفیدی مو شده باشه این محصول براش برطرف میکنه. این محصول رنگ مو نیست و رنگ نداره. این محصول باعث میشه فولیکول‌های مو و رنگدانه ها مجددا تحریک کنن و شروع به رنگ میکنن و موهای هر فردی به رنگ اصلی و طبیعی خودش مجدد رشد میکنه. اگر قهوه‌ای به رنگ قهوه‌ای رشد میکنه، اگر مشکی به رنگ مشکی مجددا رشد میکنه. فرصتی کمیاب و تلاش علاوه بر یک سرمایه گذاری امن و مطمئن از سود خوبی هم در رشد این شهر بهره‌مند شوید. با خرید زمین در شهر تازه تأسیس گلبهار برای آینده خود و فرزندانتان سرمایه گذاری کنید. دارای مستندات قانونی و قابل استعلام از ادارات دارایی، جهاد کشاورزی و اداره ثبت. ارائه سندی تک‌بند به مشتریان عزیز و ثبت سند در شهر شما جهت خرید راحت است. برای این خرید استثنایی زمان را از دست ندهید و همین حالا اقدام کنید. مشاوران ما آماده خدمت می‌کنیم به شما مشتریان عزیز هستند. نشانی واقع در 35 کیلومتری مشهد ما. زمین در شهر تازه تأسیس گلبهار برای آینده خود و فرزندان. جواب